درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با یک برنامه تحلیلی دیگه راجع به اتفاقاتی که اخیراً در کاخ سفید افتاد، در به اصطلاح اون دفتر بیضی، اووال آفیس، که بین یه تقریبا مشاجره لفظی بین دونالد ترامپ و ولادیمیر زلنسکی، رئیس جمهور اوکراین، بی سابقه بود از نظر اینکه به هر حال در طبق اون نرم های سیاسی هیچ وقت اینجوری مثلا، البته هیچ مثلا توهینی رد و بدل نشد، ولی تقریبا یه جورایی داد و بیداد کردن سر هم دیگه تقریبا، و خیلی علنی با هم مخالفت کردن که این بی سابقه بود. جلوی دوربین های تلویزیونی اگرم از این به اصطلاح مخالفت ها اتفاق میفته، تو پشت درهای بسته است. حالا چی شد که اینجوری شد که از این نظر خب به هر حال خیلی اتفاق بی سابقه بود؟ چی شد که اینجوری شد؟ خب زلنسکی اومد آمریکا برای اینکه بیان صحبتش بود، برای اینکه قرارداد صلح ببندن بین روسیه و اوکراین. ترامپ اصلا از قبل از اینکه یکی از وعده های انتخاباتیش این بود که من این جنگ اوکراین و روسیه رو تموم میکنم. چرا؟ چون این جنگ میره به طرف جنگ جهانی سوم. به این دلیل من باید این جنگ خیلی خطرناکه، باید تموم شه. و بقیه کشور اروپایی اینا هیچ کدوم تلاشی برای صلح نمیکردن. همه یک طرف به اصطلاح دشمن پوتین، با یعنی جنگ تازه آتشش داشته شعله ورتر هم شده. به نظر من تو این 4 سال نه تنها تلاشی برای برقراری صلح نشده، بلکه آتش جنگ تازه شعله ورتر هم شده. حالا چرا؟ ببینید جنگ اوکراین که شروع شد، جنگ یعنی حالا روسیه که حمله کرد به اوکراین یا تجاوز کرد به اوکراین، هر چی اسمش رو می‌خواید بزنید، بلا فاصله وقتی اعلام شد این خبر، قیمت بنزین تقریبا 2 برابر شد، قیمت گندم هم تقریبا 2 برابر شد. در صورتی که همون لحظه‌ای که جنگ شروع شد، نه مصرف بنزین جهان عوض شد، نه تولیدش عوض شد. و بعدم کمپانی های نفتی که فروشنده این بنزین هستن به مردم، شما یه میلی پمپ بنزین یا دارین از اکسان بنزین میزنین یا دارین از شل بنزین میزنین، از این مال یک کمپانی نفتی دیگه. این پمپ بنزین ها متعلق هم به کمپانی های نفتی. وقتی که دارین این کمپانی نفتی نفتشون مثلا 6 ماه یه سال جلو دارن میخرن، تو انبارهاشون پر اون به اصطلاح انبارهای نفتی یا بین هر چی محصولاتی که درست میکنن، این مثلا برای چندین ماه تولید میشه، اونجا هست همیشه. به غیر از حالا کشتی‌هایی که پر از این مواد سوختی هستن و در حال جابجا کردن این مواد در نقاط مختلف دنیا هستن، به غیر از اون، یعنی میخوام بگم که همون لحظه که جنگ شروع میشه، وقتی قیمت گرون میشه، یعنی این که وقتی مثلا فرض کنید شما یه کمپانی نفتی چند میلیون لیتر بنزین داره، الان این چند میلیون، فکر کنید مثلا لیتر $1 بنزین مثلا 2 میلیون لیتر داره، 2 میلیون دلار ارزش داره. به محض اینکه خبر جنگ اومد، این بنزین این کمپانی به جای 2 میلیون دفعه میشه 4 میلیون ارزشش، به خاطر اینکه قیمت رفت بالا دیگه همون آن. یعنی میخوام بگم اینجوری، حالا اینا 1 میلیون 2 میلیون که شما باید برین روی صدها بیلیون دلار مثلا داشته های اینا اینجوریه، یا یه دفعه اینجوری ارزشش بیشتر میشه. و این کمپانی ها مال مردم نیستن. یعنی مثلا کمپانی شل، شنیدین احتمالاً که میگن انگلیسیه، هلندیه، اینا مال یه سری خانواده هستن. یعنی وقتی که یه دفعه درآمد این کمپانی چندین برابر میشه، مثلا 100%، 200% ظرف یه چند دقیقه سود میکنه، این هیچیش به مردم نمیرسه، هیچیش به کارمنداشون نمیرسه، به اون کسانی که تو این پالایشگاه دارن کار میکنن چیزی نمیرسه، اون حقوقشون هیچ تغییری نمیکنه. ولی اون خانواده هایی که صاحب این کمپانی هستن، چرا؟ درآمد، یعنی ارزش سرمایه های اونا بیشتر میشه و فشارش، یعنی میخوام بگم این پول، این سود فقط از جیب مردم در میاد و میره تو جیب یه سری کمپانی. و همینطور کمپانی های اسلحه سازی، اینا تازه اونا قسمت رده های دوم سوم هم. و وقتی که میریم باز به این دنبال قضیه رو میگیریم که
خب کی صاحب این کمپانی نفتی است، کی صاحب این کمپانی اسلحه سازی است؟ باز میرسیم به همون خانواده ها. یعنی باز میرسیم به همون چند تا خانواده، شاید مثلا کلا تو کل دنیا 100 تا 200 خانواده‌ان کلا، که بعد اینا باز دو مرتبه زیر شاخه‌شون همینجوری میاد پایینتر، میرسه به سر سیاستمدارانی که مثلا 20 سال 30 سال طرف تو سیاست هست، حالا همیشه یه شغلی داره و اکثرا هم از تو سیاست هم که میرن شما میبینید یه فقط توی کمپانی سر در میارن. این خلاصه یه سیستمی، یک شبکه‌ایه که داره اینجوری دنیا رو میچرخونه. یعنی میخوام بگم که وقتی که جنگ تموم میشه اینا ضرر میکنن یه جورایی. بنابراین یعنی میخوام بگم که یه سری آدم ها، یک سری سیاستمداران، یک سری از رسانه ها، یک سری از کمپانی ها هستن که اصلا دوست ندارن جنگ اوکراین و روسیه تموم بشه یا هر جنگی تموم بشه. یه چیزی که از اونا فقط به نفعش، به این فکر میکنن که چقدر کمپانیشون امسال سود داشته، پرافیت داشته. اونا فقط به این نگاه میکنن، اصلا واسهشون مهم نیستش که چقدر آدم کشته میشه اینجا، چقدر شهر از بین میره، چقدر مزرعه آتیش میگیره، چقدر خونه نابود میشه. هیچ، اصلا اونا این چیزا براشون مهم نیست. به هر حال حالا برگردیم باز به جنگ اوکراین و روسیه که بلافاصله بعد از اینکه این جنگ اعلام شد، یعنی هنوز اصلا شاید چند تا تیر بیشتر رد و بدل نشد ولی اعلام شد که جنگ شد، بلافاصله قیمت ها رفت بالا و در آمریکا نه تنها قیمت سوخت گرون شد، البته در همه جای دنیا، بلکه قیمت همه مواد غذایی هم گرون شد. یعنی قیمت گندم وقتی میره بالا تمام مواد غذایی گرون میشه، وقتی قیمت سوخت میره بالا قیمت همه هر چیزی که بعد از یه نقطه دنیا بره یه نقطه دیگه همه چی بعد مثلا سوخت بعد مصرف بشه تا تولید بشه، تا انرژی تولید بشه، تا همین برق و اینا تولید میشه، باز همش باز ربط پیدا میکنه به قیمت سوخت، قیمت نفت. و اینجوریه که همه چی گرون شد و وقتی همه چی گرون میشه گفتم پولش از جیب مردم در میاد. کسایی که میرن از صبح تا شب کار میکنن حقوق میگیرن و حالا ارزش اون حقوقشون در حقیقت کم میشه و قدرت خرید اون حقوقشون کم میشه، چیزی گرون نمیشه، همه چیز همون شما همون بنزین رو داری میزنی، همون مواد غذایی رو داری میخری، ارزشش کم و زیاد نمیشه. اون هم ارزش پول شماست که ارزش سرمایه شماست که کم میشه. شما باید کار بیشتری بکنی تا همون مقدار مواد غذایی بگیری، تا همون مقدار سوخت بگیری. اینطوری کار میکنه داستان. و خلاصه زلنسکی اومد برای بستن قرارداد صلح، اومد به کاخ سفید. خب با اون پوشش غیر معمول، ببینید شما وقتی که یک حالا خیلی اومدن گفتن که چرا از همچین سوالی ازش کردن، چون یکی از خبرنگارا ازش پرسید گفته تو کت شلوار نداری؟ چون کت شلوار تنت نیست. بابا تو اومدی یه رئیس جمهوری کشوری، اومدی قرارداد صلح ببندی، یک کار به این مهمی هم داری میخوای بکنی، داری میری توی کاخ سفید، توی مثلا بری با رئیس جمهور آمریکا قرارداد مثلا صحبت بکنی، مذاکره بکنیم که کشور صلح بشه، بعد حاضر نیستی یه کت شلوار بپوشی؟ بهش میگه چرا کت شلوار نپوشی؟ میگه به خاطر اینکه ما تو جنگیم. یعنی از این دلایل ظاهر سازانه احمقانه یه جوری میتونم بهتون بگم، شما نرم ساده بین‌المللی رو رعایت نمی‌کنی، یه کت شلوار تنت کنی، نمیمیری که مثلا دیگه پوشیدن یه کت شلوار. که حالا یه سری الان مدافع شدن که نه این درست، حالا میرسن به اونجور مدافعان حقوق بشر، مدافعان لیبرال دموکراسی در غربم به اونا میرسم. و هم داستان زلنسکی رو بهتون میگم. ایشون میاد در کاخ سفید و صحبت هم میکنه، کسی هم بهش معترض نمیشه، البته به غیر از اون یه خبرنگاری که به ازش میپرسه، وگرنه مثلا ترامپ نمیگه که آقا شما نمیتونید بیاید تو کاخ سفید. در صورتی که اینجا در آمریکا یه سری حتی شرکت هستن که اگه شما کت شلوار تنت نباشه راد نمیدن تو اون شرکته، حالا چه برسه به کاخ سفید. بعضی از من رفتم دیدم که دارم بهتون میگم همین چیزایی وجود داره. حالا بگذاریم از این. میاد آقای زلنسکی در کاخ سفید و میشن صحبت، یک خبرنگاری فکر کنم لهستانی الاصل بود، اون خبرنگار از تو گفتهای خودش فکر کنم، من اینجوری فهمیدم، و ایشون راجع به پوتین و اعتماد کردن به پوتین پرسید. ترامپ هم جوابش، از ترامپ هم سوال کرد، ترامپ جوابش داد. جیدی ونس هم که معاون ترامپ باشه
ایشون هم دستشو بلند کرد که این هم البته حالت غیر جدیدی که ترامپ در حقیقت من یادم نیستش قبلا که مثلا وایس پرزیدنت یا معاون رئیس جمهور هم کنار رئیس جمهور باشه زمان موقع این دیدارها و اون هم نظر بده. هم معاون رئیس جمهور هم وزیر خارجه اونجا نشستن. خلاصه مایکل روبیو و جی دی ونس هم روی کاناپه نشستن. جی دی ونس دستشو بلند کرد و گفتش که یه مثلا کامنتی داشت راجع به این سوال و توضیحی که داد. بعد که تموم شد و قرار شد یه خبرنگار دیگه سوال کنه، آقای زلنسکی هم دستشو بلند کرد گفتش که منم مثلا یه کامنت دارم. و کامنتی که داد یه کامنت آفنسیو، یه جورایی تحریک کننده بود که جی دی ونس خلاصه درگیری لفظی از اینجا شروع شد که جی دی ونس هم جواب اون داد، اون دو مرتبه جواب داد، ترامپ اومد تو، خلاصه صحبتاشون بالا گرفت. و حرف ترامپ اینه، میگه که ببین حالا پوتین بعد دیکتاتور هر چی که شما میخوایم بگین، ولی وقتی میخوایم قرارداد صلح ببندیم نمیتونیم بگیم به هم دیگه توهین بکنیم، بگیم آقا این نمیدونم دیکتاتوره، این نمیدونم دروغگوه، اینو خب معلومه یارو نمیاد قرارداد صلح ببنده. وقتی قرارداد صلح ببندیم میایم میشینیم قرارداد صلح مینویسیم و به سر یه جایی به توافق میرسیم که کی کجای کاره، برای اینکه به نتیجه میخوایم برسیم. الان مردم دارن توی روسیه و اوکراین کشته میشن، شهرهای اوکراین داره خراب میشه، چه میدونم نیروگاهاشون از بین میره، مرکز صنعتیشون از بین میره، هر دو طرف فرقی نمیکنه و میخوایم جلوی اینو بگیریم. دیگه دلیلی نداره اگه یا نمیخوایم این کارو بکنیم یا میخوایم بجنگیم. خب ادامهش که میشه همین که این ترامپ هم میگه آقا این خطرناکه، این تبدیل میشه به جنگ جهانی سوم. میگه جلوی اینو باید بگیریم. وقتی قراره که صلح کنیم که دیگه نمیتونیم وایسیم باز با هم دیگه فوش بدیم، هم دیگه توهین کنیم، بگیم نه این دروغگوه، اون نمیدونم دیکتاتور، این یه سه منطقیه، یعنی این دو تا چهار تا واقعا. خیلی خوب. و این درگیری لفظی هم بیخودی یعنی یه جورایی سر این قضیه بود که و بعد از یه طرف اوکراین خب به تنهایی که نمیتونه از پس روسیه بر بیاد. اینه که دیگه همه میدونن که آقا اوکراین که پس ارتش روسیه بر نمیاد. از اول هم آمریکا و اروپا کمکش کردن. پس بنابراین اگر آمریکا و اروپا کمکی نکنن که تو پس روسیه بر نمیای. خب حالا الان یکی از کشورهایی که داره کمک میکنه میخواد کمک کنه که صلح بشه. یکی این برای اینکه بیشتر آدم کشته نشه، یکی برای اینکه انقدر پول خرج نشه. 300 بیلیون دلار، 300 میلیارد دلار فقط آمریکا کمک کرده. حالا این کمک ها چه کمک تسلیحاتی باشه، چه قراره مثلا پس بدن اونا به صورت به هر حال پوله، بس ثروتیه که داره دود میشه، از بین میره. خب چرا بعد این اتفاق بیفته؟ بعد جلوش اگه میشه جلوش گرفت، بعد جلوش گرفت. و سر این موضوع اینا خلاصه مشاجره لفظی به وجود اومد و میتونم بگم که زلنسکی ثابت کرد که این لباس سیاست به تنش گشاده و اصلا آدمی در سطح اندازه یه رئیس جمهور نیست. واقعا همون یه کمدیانی که باید بره شو تلویزیونی اجرا بکنه. به خاطر اینکه یه رئیس جمهور اینجوری برخورد نمیکنه. تو اگرم مخالفم بودی با این حرف جی دی ونس، میتونستی وایسی خبرنگاره که رفتن بعد پشت درای بسته بگی آقا من مثلا مخالف بودم با این حرف، اینجوری نیست، اینجوریه مثلا. ولی اینی که جلوی خبرنگارا کانفرانس میکنه جی دی ونس به نظر من بی احترامی کرد و خودشو خراب کرد. و بلافاصله بعد از این داستانی که حالا اون رفت، اون لینزی گراهام هم که خیلی روی این داستان اوکراین فعال بود و همیشه هم طرفدار اوکراین بود، اومد گفتش که این آقای زلنسکی باید بره استعفا بده، این خیلی خرابکاری کرده الان اینجا. و زلنسکی هم بعد از یعنی تقریبا شبش رفت توی برنامه فاکس نیوز یه مسابقه انجام شد باش و میتونم بهتون بگم که تلویحاً اظهار پشیمانی کرد از این. تلویحاً یعنی یه جورایی دستاشو آورد بالا و قبول کرد که اشتباه کرده. دلیلی نداشت که اونجا جواب یعنی قضیه رو انقدر حاد بکنه مسئله رو. انگار که واقعا اومده بود که این قرارداد صلح رو به هم بزنه و این قرارداد صلح خیلی ارزش زیاده، خیلی مهم هست، هم برای از نظر ارزش دلاری زیاده به خاطر اینکه این پول دیگه سوخت نمیشه، از بین نمیره و بعدم بهانه گرون کردن خیلی از چیزا از دست اون کمپانی‌ها گرفته میشه، دست هم کمپانیایی که از اول برنامه توضیح دادم راجبش.
و برای همین حالا من حدسم اینه که در این شاید هفته های آینده اخباری منتشر بشه که نشون بده که مثلا آقای زلنسکی چقدر ثروت شخصی داره، یا اتفاقات خیلی زیادی افتاده در این 4 سال جنگ. یکی از اتفاقات وحشتناکی که در اوکراین افتاده به غیر از اون همه آدمی که کشته شدن، مسئله سکس ترافیکینگ و تجارت انسان، به خصوص تجارت جنسی. دختران جوان و بچه‌های جوان حتی از اوکراین دزدیده شدن و فروخته شدن به بانک‌های خلافکاری دنیا. پرونده‌های زیادی است و میگن که اینا اصلا زیر نظر زیر چش زلنسکی این اتفاق افتاده در اوکراین مخصوصا، و در اون منطقه خلاصه خیلی از این اتفاق افتاده و احتمالاً اخباری در اون زمینه هم منتشر بشه، یعنی اسنادی منتشر بشه که نشون بده که مثلا زلنسکی هم دست داشته. من فکر میکنم که زلنسکی یه جورایی عمر سیاسیش به پایان رسید بعد از این خرابکاری که کرد و امیدوارم که این صلح و ترامپ هم در ضمن دنبال این هستش که این صلح رو برقرار بکنه. من فکر میکنم موفق بشه در برقراری این صلح، امیدوارم بشه. از همه نظر مهم هست، از نظر اینکه هم آدم کمتر کشته میشه، همین که تهدید جنگ جهانی سوم برداشته میشه، همین که ارزون، یعنی خود این گرونی ها جلوش گرفته میشه، تورم جلوش گرفته میشه. امیدوارم اینجوری بشه و به هر حال امیدوارم که این اتفاق بیفته و بتونن این صلح رو برقرار کنن. و در کنار این، روز قبلش نخست وزیر انگلستان هم اومد به دیدار ترامپ و اونجا هم خیلی ترامپ رفتار واقعا از بالا به پایین داشت باش. میتونم بگم یه جوری حتی تحقیرش کرد نخست وزیر انگلستان رو، که شاید حقش هم بود البته. خلاصه ما که خوشحال میشیم از بس سیاست انگلستان واقعا ما صدمه دیدیم. تمام مردم خاورمیانه صدمه دیدن در طی مثلا 1-2 قرن گذشته. به هر حال ترامپ طوری که برخورد کرد با نخست وزیر انگلستان که دقیقا مثل اینکه داره با کارمندش برخورد میکنه، یه حالت اینجوری بالا و پایین اینطوری داشت باش. و در ضمن نخست وزیر انگلستان هم یه نامه آورد از طرف کینگ چارلز، اون به اصطلاح شاه انگلستان، آورد بهش داد که دعوتش کرده بود 2 مرتبه بره به همین کاخ سلطنتی انگلستان. دعوتش که دعوت رسمی به اصطلاح کینگ انگلستان بود و این طبق حالا خودشون هم خیلی گندش کردن، گفتن این اولین باری در تاریخ که یه رئیس جمهور آمریکا 2 بار دعوت میشه. یه بار تو دور اول اون مادرشون رو دعوت کرده بود، ملکه دعوتش کرده بود، الان هم که حالا پسرش دعوتش کرد و دعوتنامه رسمی با مهر نام سلطنتی و اینجور چیزا آوردن اونجا باز کردن و خوند و ترامپ هم قبول کرد که بره 2 مرتبه مثلا به دیدار اونها و گفتش که این مثلا در حقیقت برای آمریکاست. ترامپ رو دعوت نکردن بلکه رئیس جمهور آمریکا رو دعوت کردن و این خلاصه مهم بود. این مسئله خیلی تلاش زیادی کرد برای اینکه تعرفه ها رو وردارن. یعنی ترامپ تعرفه نذاره روی کالاهای انگلستانی که وارد آمریکا میشه، که ترامپ هم قبول نکرد. با یه حالت تمسخرآمیزی گفتش که این اگه هر چقدر حقوق دادین بهش خوب حقوق دادین. خیلی تلاش کرد که به اندازه حقوقی که بهش دادین تلاش کرد برای اینکه بتونه نظر من عوض کنه، ولی نه. اگر شما تعرفه گمرکی میگیرین، اگر شما عوارض گمرکی میگیرین رو کالاهای آمریکایی، ما هم رو کالاهای انگلیسی میگیریم همونقدر. هر چند درصد که شما میگیریم ما هم همونقدر این تعرفه رو میگیریم. و هر کاری کردن که نظر ترامپ رو عوض کنن قبول نکرد. به هر حال اینها باعث میشه که تولید کالا برگرده به آمریکا و آمریکایی‌ها هم دلیل داشته باشن برای اینکه وقتی که کالاها با تعرفه وارد آمریکا بشه خب قیمتش میره بالاتر، بنابراین صرفه اقتصادی قاعد داشت که تو خود آمریکا تولید بشه. حالا چه از چین میخواد بیاد، چه از انگلستان میخواد بیاد، چه از آلمان میخواد بیاد، فرقی نمیکنه. این تعرفه گمرکی رو اصلا برای همین میذارن خیلی از کشورها، برای اینکه بشه تولیدات داخلی هم بتونه رقابت بکنه با کالاهایی که وارد میشه. گفت اگر شما بردارین تعرفه گمرکی رو، ما هم برمیداریم. نمیشه که شما یه کالایی تو آمریکا تولید بکنی میخوای برای اروپا بفروشی، بر روش تعرفه گمرکی بدی، بعد همون کالا
از اروپا میاد به آمریکا بدون تعرفه گمرکی و تازه بازار آمریکا رو هم از دست اینا میگیره. یعنی دو تا 4 تا اینا. من حالا نمیفهمم بعضی از این مدافعان لیبرال دموکراسی آمریکا اینجا اقتصاددان هم شدن و همیشه راجع به همه چی هم اظهار نظر میکنن، ولی من چون میان اینجا زیر این برنامه‌های منم بعضی وقتا کامنت میذارن که ما وقتمون تلف شد اینجا این تحلیل بی درد نخوره تو رو گوش کردیم، یا اینکه وای تو حالا طرفدار ترامپ شدی و ترامپیست هستی. از این صحبت ها شما خواهش میکنم به عنوان یکی از متنفرین ترامپ، به عنوان کسانی که اصلا مخالف تمام سیاست‌های ترامپ هستین و طرفدار دموکراسی و لیبرال دموکراسی هستین، لطفاً این زیر قبل از اینکه نظرتون رو راجع به رفتار ترامپ و زلنسکی بنویسین که نظرتون راجع به آقای ادم شیف چیه؟ نظرتون راجع به اینکه اوباما به جزیره اپستین رفت آمد داشته چیه؟ نظرتون راجع به رفت آمد بیل کلینتون به جزیره اپستین چیه؟ اگر راجع به این چیزا نظری ندارین دیگه نظر دیگه‌تون هم 2 ریال ارزش نداره برای من. شما اگر واقعا طرفدار دموکراسی هستین، راجع به این همه دروغی که در مورد ترامپ گفتن که روسیه کمکش کرد تو دور اول، گفتن که یه ماجرایی را انداختن که آقا روسیه دخالت کرده در انتخابات آمریکا و به ترامپ کمک کرده، کلی پرونده سازی کردن، حالا مشخص شد همش دروغ بود، از اساس دروغ بود. خب بیاین راجع به این چیزا نظر بدین، بیاین بگید نظرتون راجع به این همه دروغی که به مردم آمریکا گفتن، انقدر وقت مردم آمریکا رو تلف کردن، استیضاح کردن ترامپ رو بر اساس مدارک دروغین، برای همین هم به هیچ جایی نرسید. بیاین نظرتون راجع به این چیزا بگین و واقعا یه خورده وجدان داشته باشین، یه خورده انصاف داشته باشین، اینجوری به قضیه نگاه بکنین. این همه صحبتی بود که بایدن پسرش داره توی کمپانی گاز اوکراینی داره کار میکنه، کار که نمیکنه، روی برد اونجاست و داره حقوق میگیره، در حقیقت داره باج میگیره برای اینکه اون قراردادها منعقد بشه و اینها رو ترامپ گفتن دروغ میگه. بعد خود آقای جو بایدن اومد رئیس جمهور وقت اوکراین رو تهدید کرد که اگر این دادستان رو از روی این پرونده ور نداری، داشتن روی این پرونده فساد تحقیق میکردن تو اوکراین، گفت اگه اینو ور نداری ما کمک آمریکا به اوکراین رو قطع میکنیم و همه اومدن گفتن اینا دروغه، اینو ترامپ مطرح کرد گفتن دروغ میگن و الان ثابت شد که اینا درست بود، همه این اتهامات درست بود، تمام اتهاماتی که به ترامپ میزدن دروغ بود، ثابت شد اینا. بیاین راجع به اینا صحبت کنیم، بیاین راجع به این دروغ ها صحبت بکنیم. گفتم یه خورده وجدان داشته باشین، یه خورده دیسنسی داشته باشین، یه خورده انصاف داشته باشین و با انصاف نظر بدین. این هم در مورد این به هر حال اف بی آی قرار بود که یه سری لیست اون جزیره اپستین رو بده بیرون، هنوز نداده بیرون، امیدوارم بده بیرون. خیلی مهم هست به خاطر اینکه بسیاری از سیاستمداران مشهور اونجا رفت آمد داشتن و اونجا می‌بینید دختران زیر سن قانونی رو ازشون سوء استفاده میکردن، سوء استفاده جنسی میکردن ازشون در جزیره اپستین. بسیاری از ثروتمندان مشهور دنیا به اونجا رفت آمد داشتن و امیدوارم که اون لیست بیاد بیرون. من فکر میکنم که خیلی از مسائل روشن میشه، خیلی از آدما به زندان میفتن و کلا از صحنه سیاست حذف میشن. آدم‌های فاسد، آدم‌هایی که خوب نیست، آدم‌های خوبی نیستن و این اتفاق خوبیه برای بقیه آدم‌ها، برای بقیه انسانایی که در هر جای دنیا دارن زندگی میکنن. اینی که دارن میرن به سراغ فاسدین، سیاستمداران فاسد آمریکایی و کلا سیاستمداران فاسدی که در جای مختلف دنیا هستن وصلن به هم دیگه همشون، ولی به طور مشخص سیاستمداران فاسد آمریکایی رو دارن میرن دنبالشون و این پرونده‌های فسادشون میکشن بیرون، معلوم میشه که کی به کی یعنی چی شدن. این به نفع همه مردم دنیاست، از جمله مردم ایران، برای اینکه بسیاری از این سیاستمداران فاسد همون کسانی هستن که به آخوندها کمک کردن به قدرت برسن یا در قدرت بمونن و الان هم دارن بهشون کمک میکنن. همون کسانی هستن که یه جورایی کمک میکنن که آخوندها بتونن بچه‌هاشون بفرستن بیان آمریکا، کانادا، این ور اونور و بتونن سرمایه‌ها رو از ایران راحت خارج بکنن، قراردادهای یک طرفه ببندن. حالا چه به اسم شرکت چینی میرن قرارداد میبندن، چه به اسم شرکت اروپایی. شرکت‌های چینی هم باز متعلقاً باز به همون خانواده‌ها که گفتم آخر سر میرسن به اونجا،
ممکن چند تا شریک چینی هم داشته باشن، اونها هم چند تا خانواده فاسد چینی هستن، فرقی نمیکنه. ولی اصلش باز دو مرتبه در آمریکا و اروپا هستن، در اروپای غربی و آمریکا هستن اون خانواده، و اونها گرداننده این شبکه فاسد هستن که شبکه هست از سیاستمداران قدرتمند دنیا و کمپانی های بزرگ، مدیران این کمپانی ها، که اینها دارن دنیا رو یه جورایی اداره میکنن و نفع اصلیش هم میرسه به همون خانواده. و کلا هدف اداره دنیاست. البته اداره دنیا به این شکلی که میبینید که هیچ جای دنیا هیچ کس راضی نیست. شما از کشورهای آفریقایی بگیر برو تا کشورهای ثروتمند اروپایی، مردم ناراضی اند به خاطر اینکه وضعیتی که این رویه اداره دنیا به وجود آورده وضعیت خوبی نیست، وضعیتی که همیشه داره از بین میبره، محیط زیست رو از بین میبره، مورالیتی یا اخلاق رو داره از بین میبره، خانواده رو داره از بین میبره، همه چی رو داره از بین میبره واقعا. و حتی کیفیت کالاها داره میاد پایینتر و استاندارد زندگی به طور کلی میاره پایینتر، وضعیت زندگی سخت‌تر داره میشه، گرانی ها، تورم، اینا همش نتیجه ادامه این روند و رشد این سیستم فاسد هست که همینجوری داره رشد میکنه. به هر حال اینی که در آمریکا دارن میرن دنبال این فسادها در همین حدی هم که تا الان انجام شده خوبه و ادامهش خیلی بهتر خواهد شد، به نفع همه مردم دنیا خواهد شد. به نظر من امیدوارم که اخبار بیشتری، یعنی پرونده‌های بیشتری، اون اسنادی که گفتن که قرار از حالت محرمانه خارج کنن و هر چه زودتر خارج بکنن و تکلیف آدمایی مثل رضا زرا به اون باند بنی هاشمی بود فکر کنم اسمش یادم رفته الان، اون مسعود هاشمی بود، حالا تو کامنت ها بنویسین، تو برنامه بعدی من میگم اسمش رو پیدا میکنم در میارم. کسانی که تو پولشویی ها بودن، رضا زراب که از ترکیه اومد به آمریکا و الان آزاد است، یعنی میدان اسب دوانی داره در فلوریدا، امیدوارم که اینا رو هم برم بهشون رسیدگی بکنم. من مطمئنم که وقتی که این فایل های محرمانه از حالت محرمانه خارج بشه و غیر محرمانه بشه، اسنادی از دست داشتن همین سیاستمداران فاسد در مطرح کردن بعضی از چهره‌های اپوزیسیون که چهره‌های سالمی نیستن هم، یعنی اصلا اینکه چطور این اپوزیسیون صادراتی و فیک درست شده، این اپوزیسیون ساختگی آخوندها چجوری طراحی شده، چجوری کار میکنه و چجوری کمک کرده به اینکه آخوندها در قدرت بمونن. در ظاهر مخالفن ولی در باطن کمک کردن که آخوندها بمونن. امیدوارم این اسناد هر چه زودتر منتشر بشه. مطمئنم که سندهای پیدا خواهد شد که نشون میده که چجوری حتی سران اپوزیسیون ارتباط داشتن با این شبکه‌های فاسد و کمک کردن به ماندگاری جمهوری اسلامی. به هر حال برسیم به اینکه به ایران خودمون، به اینکه حالا ما باید چی کار بکنیم. ببینید آخوندها واقعا دیگه ثابت کردن، الان فکر کنم به همه دیگه ثابت شده، یک مشت آدم بی سواد، بی وجدان، بی شرف و بی وطن هستن و یه مشت آدم عقب مونده که کشور ما رو به نابودی کشوندن. همینجوری هم دارن بیشتر داغونش میکنن. الان هم صحبت این هستش که بمب اتم میخوان، دارن بهش میرسن. بمب اتم آخوندا بهش نمیرسن، بمب اتم توسط همین شبکه فاسد جهانی به دستشون رسونده میشه. بمب اتم زیاده تو دنیا، بسیاری از کشورها دارن بمب اتم، میتونن برسونن بهش و بعد بدن آخوندا بزنن تو عربستان، بزنن تو دبی، بزنن تو اسرائیل، هر جایی، و بعد پیامدش این میشه که اونا میان تو ایران هم بمب اتم میزنن. اینجوری دیگه قشنگ کنف یکم میکنن ایران رو. یعنی میتونه اتفاقات خیلی خیلی بدی بیفته. تنها جوری که ما میتونیم جلوی اینو بگیریم اینه که وجود داشته باشیم. ما ایرانی ها باید وجود داشته باشیم، بریم جلو آینه وایسیم. من حالا اسم سر شهر رو گذاشتم اینجا، فقط میخوام بگم که وقتی میگم ما ایرانی ها، همه جای ایران دارم میگم. تویی که تو برازجان نشستی، تویی که تو کنارک نشستی، تویی که تو زاهدان نشستی، تویی که تو مهاباد و سنندجی، تویی که تو اهواز و آبادان و شهرهای کوچیک، سوسنگرد و
هفت‌تپه هستی، توی روستاهای بختیاری هستی، توی شهرهای مختلف آذربایجان، اردبیل، تبریز، ارومیه، اسالم، خلخال، لاهیجان، تویی که تو در مازندران، در شاهی و گنبد کاووس هستی، در سمنان و شاهرود و مشهد هستی، هر جای ایران که هستی، در تهران هستی، تو برو جلوی آینه وایس. اولین کاری که میکنی برو جلوی آینه وایس، خودتو نگاه کن، بگو من وجود دارم، من وجود دارم. من نباید بشم بازیچه دست 4 تا آخوند احمق به اجازه بدم سرنوشت ما رو باش بازی بکنن، این بلا رو سر کشور ما بیارن و ما رو ببرن به طرف نابودی کامل. چرا؟ من حق دارم در رفاه و آسایش در کشور خودم زندگی کنم. این کشور آب و اجداد ماست، این مال ماست. این کشور ثروتمند، ثروتش هم مال ماست. ما باید وجود داشته باشیم تا بتونیم اعلام کنیم که ما صاحب این کشور هستیم و اون موقع شما میای روی میز مذاکرات، اون موقع شما هم یک بازیگر این مذاکرات خواهید بود. به نظر من ترامپ یک برنامه ویژه داره برای ایران و همه رو غافلگیر خواهد کرد. برای همینم تا الان خیلی راجع به ایران خیلی حرف نمیزنه، ولی برنامه خاص و مشخص داره. ایران جای بسیار بسیار مهمیه، منبع انرژی، بزرگترین منبع انرژی جهان، همین جایی که بهش میگن الان خاورمیانه، که در حقیقت ایران هست، ایران بزرگ هست. منبع اصلی انرژی جهان اینجا جای مهمی، چیزی نیستش که کسی ازش بگذره یا چشش روش ببنده. مطمئن باشین همه سیاستمداران و قدرتمندان بزرگ چششون به این منطقه هست، چشم بر نمیدارن از اینجا. نمیگم مهمترین جای دنیاست، ولی یکی از مهمترین جاهاست. و به خاطر سیستم حکومت آخوندا، به خاطر بی‌ثباتی حکومت آخوندا، حکومت فاسد، حکومت گندیده، واقعا یعنی یه حکومتی که پیر شده، هیچ چیز کار نمیکنه و این حکومت باید بره و میره. امیدوارم بدون جنگ بره، بدون خرابکاری بیشتر از این بره و امیدوارم و وقتی این اتفاق میفته که ما وجود داشته باشیم، که ما باشیم، که ما نشون بدیم هستیم و برای کشورمون تلاش میکنیم. هر کاری که میتونیم بکنیم انجام بدین. مهم اینه که این وجود داشته باشین و در صحنه باشین. اولین قدم اینه که دست هموطن دیگه تو بگیر، این حلقه دوستی تو بزرگ کن، هر چند تا دوست داری بیشترش کن و باهاشون صحبت کن راجع به این مسائل. شمایی که داری این برنامه رو میبینی، این اگر میخوای وجود داشته باشی باید این کارو بکنی. اول این حلقه دوستات بیشتر کن، بزرگ کن و بعد هم ایرانی شو. ایران رو بشناس، ایران رو باید بشناسی تا ایرانی بشی. فرهنگش رو بشناس، تاریخش رو بشناس، هویت ایرانی خودتو زنده کن، تقویت کن و به بقیه دوستانت هم منتقل کن، اونها رو هم بهشون آموزش بده. این خیلی ساده است. شما همین کار انجام بده، نتیجهشو خواهید دید که چی میشه و وجود داشته باشه. وای نسا اجازه نده حقتو بخورم به این راحتی. برای چی باید هر روز همه ببین شما داری این گرونی رو شما داری تحمل میکنی. سران اپوزیسیون، این کسانی که توی این تلویزیون ها و رسانه ها میبینن، همشون شب با شکم سیر سرشون رو بالش میذارن. هیچ کدوم نگران پاس کردن چکاشون نیستن. صبح هیچ کدوم نگران این نیستن که آخر برج اجاره خونهشون چجوری میدن. تویی که نگرانی، تو باید به فکر خودت باشی بیشتر از هر کس دیگه. بنابراین از همین الان دست به کار شو، آستیناتو بزن بالا و دست به کار شو. ارزش قائل شو برای زندگی خودت. ما یک بار بیشتر زندگی نمی کنیم. ارزش قائل شو برای این لحظه زندگی خودت. به هر حال سپاسگزارم از اینکه تا الان بیننده این برنامه بودین و تاییداری و بدرود.